سلام به شما. امروز میخوایم یه نگاه دقیق تری بندازیم به دیدگاه‌هایی که توی یه قسمتی از برنامه ریستارت مطرح شده. منبعمونم متن پیاده شده ی همین قسمته که خب سوالای خیلی اساسی و شاید بگم جنجالی رو مطرح میکنه درباره ایمان، عبادت، به خصوص نماز. بله، بحث خیلی داغیه، مخصوصا اون بخشایی که مربوط به تفسیرهای خاص از اشعار مولویه. دقیقاً. هدفمون اینه که نکات اصلی این بحث رو خب برای شما باز کنیم. آماده اید که با هم این مفاهیم رو یکم عمیق‌تر بررسی کنیم؟ بریم ببینیم چی میگه. بحث اصلی با یه سوال شروع میشه که یکی از شنونده‌های خود اون برنامه پرسیده. میپرسه که آیا نماز خوندنش بعد از شنیدن حرفای این برنامه دیگه نمیشه مصداق عشق بازی با متکا؟ عشق بازی با متکا؟ این اصطلاح جالبیه. منظورش چیه دقیقاً؟ خب ببینید، این یه جور کنایه است به عبادتی که توش اون کسی که عبادت میشه، یعنی معبود، واقعا شناخته شده نیست، درکی ازش وجود نداره. یعنی انگار داری با یه چیزی توی ذهن خودت ارتباط برقرار میکنی، نه با یه حقیقت بیرونی. آها، گرفتم. از نکته کلیدی اینه که وقتی شما اون کسی که عبادتش میکنی رو نمیشناسی، نمیبینی، در واقع داری با قوه تخیل خودت یه چیزی میسازی و اونو میپرستی. و طبق این دیدگاه این میشه پرستش یه بت خیالی. درسته؟ دقیقاً. و برنامه میگه که این کار، یعنی پرستشمون بت خیالی، از دیدگاه خودشون یه گناه کبیره محسوب میشه. گناه کبیره؟ این خیلی ادعای سنگینیه. بله، و تازه از اینم فراتر میره. ادعا میکنه که از نگاه، حالا به قول خودشون، مولوی و حافظ و عرفای دیگه، کسایی که فقط شکل ظاهری عبادات رو انجام میدن، مثلا همین نماز خوندن مرسوم یا رفتن به کلیسا و کنیسه، اینا ممکن اصلا جاشون تو جهنم باشه. یعنی چی واقعاً؟ یعنی صرفاً به خاطر انجام عبادت آیینی؟ بله، حتی یه حرف خیلی تکون دهنده تر هم میزنه. میگه از دید مولوی نجات کسی که نماز نمیخونه شاید راحت تر باشه از کسی که کورکورانه و بدون شناخت نماز میخونه. عجب. خب این دیگه خیلی رادیکاله. استدلالشون چیه برای این حرف؟ چرا نماز نخوندن بهتر باشه؟ دلیل اصلی رو ربط میدن به مفهوم تقلید. میدونید توی برنامه گفته میشه که هم تو فقه شیعه و هم سنی این عبادات فرعی مثل نماز اگه بدون تقلید از یه مرجع یا مجتهد واجد شرایط باشه اساساً باطله. یعنی باید حتماً یه راهنما یا مرجعی باشه که ازش پیروی کنی. درسته. یه پیش‌شرط لازمه انگار که اون شناخت و پیروی از راهنماست. خب این سوال پیش میاره که اون مرجع واقعی، اون راهنمای حقیقی از دید این برنامه کیه؟ آیا هر مرجعی قبوله؟ نه، دقیقاً. همینجاست که میرسم به مفهوم کلیدی انسان کامل. با استفاده از تمثیل‌هایی مثل یحیی و عیسی، برنامه تاکید میکنه که ببینید تو هر دوره‌ای فقط و فقط یک راهنمای حقیقی یا انسان کامل وجود داره و وظیفه اینه که اون فرد رو پیدا کنی و ازش پیروی کنی. تقلید از هر کس دیگه‌ای، حالا هر چقدر هم بزرگ باشه، از دید این منبع فایده نداره. مولوی هم طبق تفسیری که اینا ارائه میدن میگه تا وقتی اون انسان کامل رو نشناختی عبادتت معنای واقعی نداره. پس یعنی یه جور انحصار در راهنمایی قائل هستن برای هر دوران. چطور این ایده رو بیشتر باز میکنن؟ مثالی هم میارن؟ بله، مثال اصلیشون داستان نوحه. کشتی نوح رو نماد راه نجات حقیقی میدونن. راه نجاتی که تحت هدایت مستقیم کی بوده؟ انسان کامل اون زمان، یعنی خود نوح. خب و بقیه چی؟ اونایی که سوار نشدن؟ اونایی که بیرون کشتی موندن، حتی پسر خود نوح، طبق این تفسیر نماد اون 72 ملت یا همون فرقه های مختلفی هستن که راهنمای حقیقی رو دنبال نکردن. به قول مولوی که میگه ره افسانه زدند، یعنی گمراه شدن. و یه نکته خیلی تند و تکان دهنده‌ای هم توی این تفسیرشون از داستان نوح هست که دقیقاً تکان دهنده است واقعاً. طبق این تفسیر از مولوی که تو برنامه میگن،
ارزش اون 72 گروه یا ملتی که بیرون کشتی موندن و حقیقت رو ندیدن حتی از حیواناتی که داخل کشتی بودن کمتره. کمتر از حیوانات چرا؟ چون میگن اون حیوونا حداقل تو مسیر نجات بودن همراه انسان کامل زمانشون، ولی اون انسان‌ها بیرون بودن. و برای اینکه این حرف رو محکم‌تر کنن به آیه فویل للمصلین اشاره میکنن، یعنی وای بر نمازگزاران. آیه معروف سوره ماعون. بله، و این وای یا ویل رو متوجه نمازگزارانی میدونن که از راهنمای واقعی زمانشون پیروی نمیکنن. فقط ظاهر نماز رو دارن ولی از حقیقت دورن. خب با این تفاسیر تعریفشون از کافرم باید فرق کنه با تعریف رایج. همینطوره، دقیقاً به همین میرسن. تو بخشای پایانی برنامه تعریف کافر رو عوض میکنن. میگن کافر لزوماً اونی نیست که خدا رو قبول نداره. کافر از دید این برنامه کسیه که مصنوع رو میپرسته به جای صانع. مصنوع و صانع، اینا رو یکم باز میکنید؟ بله، مصنوع یعنی هر چیز ساخته شده. مثل چی؟ مثل همون بت خیالی که اول گفتیم، یا مثل پیروی کورکورانه از فرقه ها و ایده هایی که اون انسان کامل تایید نکرده. در مقابل صانع یعنی خود حقیقت، خالق حقیقی که از دید این برنامه در انسان کامل هر دوره تجلی پیدا میکنه. حتی یه بیت از مولوی رو هم شاهد میارن که میگه عاشق صنع خدا یعنی آفرینش و حقیقت دارای فر و شکوهه، اما عاشق مصنوع یعنی اون چیزای ساختگی و تقلبی کافره. پس اگه بخوایم یه جمع‌بندی کنیم، این دیدگاهی که تو ریستارت مطرح شده اساساً کل مفهوم عبادت رایج به خصوص نماز رو زیر سوال میبره. استدلالشون اینه که بدون شناختن و دنبال کردن اون انسان کامل خاص هر دوره، این اعمال دینی مثل نماز نه تنها فایده‌ای ندارن، بلکه طبق این تفسیرشون از مولوی ممکنه مضر هم باشن. درسته، مضر از این جهت که فرد رو توی همون پرستش خیالی نگه می‌دارن و از رسیدن به شناخت حقیقی باز می‌دارن. یه بازخوانی خیلی رادیکاله، میدونید، از مفاهیم ایمان، کفر، عبادت که تعریف رایج رو کلاً به هم میریزه و همه چیز رو وصل میکنه به پیدا کردن و پیروی از اون یک نفر، اون انسان کامل. خب نکات اصلی این نگاه خاص رو که تو این قسمت ریستارت اومده بود با هم مرور کردیم. دیدگاهی که قطعاً سوالهای زیادی رو تو ذهن ایجاد میکنه. بله، آدم رو به فکر فرو میبره که چقدر تفاسیر متفاوتی میتونه از متون عرفانی وجود داشته باشه و چقدر این تفاسیر میتونن با برداشتای معمول ما فرق کنن. و شاید سوال مهمی که برای شما شنونده عزیز باقی میمونه اینه: اگه واقعاً طبق این تفسیر عبادت بدون شناخت عمیق یه جور پرستش خیال باشه، پس اون شناخت حقیقی رو چطور میشه به دست آورد؟ راه رسیدن بهش چیه؟ این شاید موضوعی باشه که ارزش داشته باشه خودتون بیشتر بهش فکر کنید. تا بررسی بعدی همراه ما باشید.